سلام كمسك الختام. پدر جان، واجبات نماز کدام‌هایند؟ به نام خداوند بخشنده و مهربان. فرزندم، واجب امری ضروری می باشد که برای اجرای نماز بجا آوردن آن حتمی است. اگر از روی اشتباه یا اینکه فراموشی عمل واجب بجا آورده نشود، در آخر نماز سجده سهو انجام داده می شود. فرزندم، واجبات نماز اینهایند: خواندن سوره فاتحه در نماز، بعد سوره فاتحه ضم سوره نمودن، خواندن سوره فاتحه پیش از دیگر سوره یا آیتها، هنگام سجده پیشانی و بینی را به زمین رسانیدن، در نمازهای 3 و 4 رکعته بعد جلسه اول خواندن التحیات، همه جانبه و پره بجا آوردن رکنها، یعنی راست ایستادن در وقت قیام و در وقت رکوع پشت را راست داشتن. زنان باشند کمی آن را خم می نمایند. راست ایستادن بعد رکوع، در بین دو سجده نشستن، در وقت بجا آوردن هر عمل کمی توقف نمودن ضرور است. در جلسه اول و آخر نماز خواندن التحیات، بجا آوردن تکبیر قنوت و خواندن دعای قنوت در نماز ویتر، بجا آوردن سجده سهو در حالت فراموشی و یا سهو نمودن واجبات نماز، بعد انجام نماز به طرف راست و چپ سلام دادن، قرائت جهریه امام، یعنی امام نمازهای جماعت را با آواز بلند می خواند. اینها فرض نماز بامداد، شام، خفتن، نمازهای عید، جمعه، تراویح و اینچنین 3 رکعت نماز ویتر واجب در ماه شریف رمضان. قرائت خفیه، یعنی پس خواندن امام با جماعت در نمازهای پیشین و عصر. فرزندم، اینها بودن واجبات نماز. فراموش نکن اگر از روی اشتباه یا این که فراموشی عمل واجب بجا آورده نشود، در آخر نماز سجده سهو انجام داده می شود. پسرم، سجده سهو بعد از خواندن التحیات انجام داده می شود. در نشست آخر التحیات را خوانده به طرف راست سلام داده 2 بار سجده می کنیم که این سجده سهو می باشد. بعد از آن باز التحیات، صلوات ها و دعا را خوانده به طرف راست و چپ سلام می دهیم. فهمو پدر جان، رحمت. این بود پایان درس امروزه. منتظر درس های آینده باشید. نوا را به یار و دوستانتان بفرستید تا کمی باشد هم از دین خود آگاه شوند و سلام بر آن شخصانی که راه هدایت را پیش گرفتند.